سلام، خوبین؟ خوش اومدین به ویدیوی من. امروز میخوام راجع به مصاحبه کاری براتون بگم. همه ما با استرس مصاحبه کاری آشنا هستیم، ولی تا حالا شده با خودتون فکر کنین ببینین که تو اون طرف قضیه چه اتفاقی میفته؟ یعنی تو ذهن آدمایی که دارن شما رو مصاحبه میکنن چی میگذره و دنبال چی ان و اینا. اگه این موضوع براتون جالبه با من همراه باشین تا یه ذره بیشتر از تجربه‌های خودم توی اتاق مصاحبه و اینا براتون بگم. خود تجربه من برای مصاحبه خیلی محدود بوده، یعنی برای کاری مصاحبه وقتی مصاحبه شونده بودم در واقع 2 تا تجربه داشتم که جفتشون با تلفن بودن، حتی تصویری هم نبودن. یکیشون که مثل حالت قسمت اول اینترویوم بود با یه شرکتی که فقط با یه آدمی که میشناختمشم روی تلفن یه ذره حرف زدیم. قسمت دومش برای همین کمپانی، در واقع مثال دوم برای همین کمپانی که الان کار میکنم، مصاحبه‌ام روی تلفن بود با 2 نفر. خیلی کلی بود و اینا، یعنی واقعا نمیتونم بهتون بگم که مصاحبه واقعی بود. درش خیلی از اون نظر تجربه‌ای ندارم، ولی توی خیلی مصاحبه ها نشستم برای لول‌های مختلف، برای کارآموزی یا برای کار اصلی و اینا، و یه سری تجربیاتی دارم که میتونم براتون بگم. حالا قبل از اینکه شروع کنم میخوام بگم یه مصاحبه حالا چجوری در واقع شکل میگیره. توی اون ویدیو قبلیم که راجع به کارآموزی و اینترنشیپ اینا حرف زدم، یه ذره راجع به این که چجوری رزومه درست کنین، چجوری کار پیدا کنین، رو سایت ها اپلای کنین، برین تو سایت کمپانی ها و اینا چیز کنین، یه ذره راجع به اون گفتم. حالا فکر کنین که مثلا مرحله بعدی رسیده و به شما ایمیل زدن که اینترویوتون رو تعیین کنن. حالا توی این دوران بعد کووید یه سری از این چیزهایی که به خاطر کووید ایجاد شد هنوز مونده. در نتیجه حدس میزنم، حالا حداقل تو آمریکا رو میتونم برای قطعی بگم، حالا ولی جای دیگه متفاوته. میدونم که بسته به این جایی که شما هستین و جای شرکتی که وجود داره ممکنه 2 تا آپشن بهتون بدن. آپشن اینترویو این پرسن، یعنی که برین فیزیکلی توی شرکت طرف و مصاحبه بشین، یا اینکه این قضیه ریموت باشه، یعنی تماس تصویری اینا بگیرین ولی لازم نباشه که خودتون برین. اینکه کدوم یکی از اینا بهتره خیلی برمیگرده به تایپ شخصیتی خودتون. یعنی اگه که واقعا دستتون باز باشه برای اینکه هر کدوم انتخاب کنین، من جاتون بودم یه ذره به توانایی‌های خودتون نگاه می‌کردم، ببینین اگه آدم خیلی سوشال و خیلی اجتماعی و اکتیوی هستین که میتونه روی آدمایی که مصاحبه میکنن تاثیر بذاره، شاید وجودتون و حضورتون بتونه یه نکات مثبتی بهشون منتقل کنه. در نتیجه برای این سبک آدما من فکر میکنم اگه توانایی حضوری، مصاحبه حضوری دارین، برین اونجا و باهاشون حرف بزنین. گروه دوم آدمای یه ذره اینتروورتد، درونگرا و اینا، که یا اینکه خیلی آدمایی که استرس میگیرن و نروس میشن و اینا، برای اونا احساس میکنن اینترویو ویرچوال یا تصویری و غیر فیزیکی شاید یکم بهتر باشه، چون باعث میشه یه فاصله‌ای بیفته و یه مثل حالت بتونین استرستون رو یه جورایی کنترل کنین که طرف اونور تصویر نبینه. ولی این ریسک هم خواهین انجام داد که یه جوری مصاحبه ویدیویی چیز 2D right؟ وقتی چیز باشه شما ممکنه اون تاثیر مثبت رو روی مصاحبه کننده ها نذارین، ولی اگه اون تصویر قراره یه آدم استرس زده نروس باشه شاید بهتر باشه اصلا اونو انتقال ندین. ولی خودتون بررسی کنین ببینین کدوم یکی از اینا به تیپ شخصیتی شما بیشتر میخوره. مرحله بعدی، حالا چه این پرسنه چه ریموته، میاد و مرحله اولش در واقع یه جورایی معرفیه. یعنی که اولش که این مصاحبه شروع میشه، مصاحبه کننده ها اولین کاری که میکنن، مثلا بر حسب تعداد که آدمی که توی اون اتاق مصاحبه هست، حالا اونا هم ممکنه ریموت باشن، یعنی اصلا ممکنه هر وریشن این باشه،
کاری که میکنن اینه که خودشون معرفی میکنن، یه بک‌گراندی از خودشون میدن که بعد اینو به شما بسپرن که شما هم همین کار رو بکنین. توی این معرفی خودشون و اینا هم احتمال داره از تجربه، از مثلا فوکس کاری که دارن، اون تمرکز رشته و اون بخش به خصوصی که میکنن هم یه کمی حرف بزنن که بدم نیست از توی این معرفی و این چیزایی که میگن یه سری نکاتی رو بگیرین که بعد که مثلا توی قسمت‌های مختلف اینترویو از شما میخوان که ازشون سوال بپرسین یا یه چیزی بگین، اگه چیزی براتون آشنا نیست و اینا میخواین بپرسین بگین، اینجا شاید فرصت خوبی باشه که یه چیزی ازشون بپرسین در رابطه با اون چیزی که گفتن، که هم میتونه نشون بده که شما خیلی خوب گوش کردین به چیزایی که میگن، هم مثلا دارین علاقه و اینترستتون رو بهشون نشون میدین، یه ارتباط پرسونالی باشون انجام میدین یا ارتباط شخصی باشون شکل میدین که بالاخره اون آدمایی هم که اونجا نشستن همه آدمن. خب شما ممکنه فکر کنین استرس دارین، ولی همون مصاحبه کننده ها هم خیلی ممکنه استرس داشته باشن، اونا هم ممکنه آدمای درونگرایی باشن، خیلی اجتماعی نباشن. در چه همه یه جورایی اینجوری نیست که شما فقط رو چیز خودتون تمرکز کنین و این که مثلا وای این مثلا براتون لایف چینجه، اونا هم مثلا آدمن دیگه، بالاخره اینجوری اگه نگاش کنین شاید استرس خودتون هم بریزه. درنچه حتما پیشنهاد رو میدم که ببینین نکته ای چیزی از حرفایی که میگن میتونین بگیرین که بعداً راجبش بپرسین. مثلا بگین که ای شما گفتی مثلا کارای انالیسیس فلان انجام میدی، میشه راجبه مثلا چه میدونم اون تجربتون بگینین و اینا، یه چیزی بپرسین که مثلا بتونین باشون ارتباط چیز برقرار کنین. بعد اینکه اینا معرفی کردن و اینا، نوبت به شما میرسه. پیشنهادم اینه که حتما این قسمت شاید تنها قسمتی باشه که میتونین براش خیلی خوب پلن کنین، چون شما خودتون رو میشناسین، پیشینه خودتون رو میدونین و میتونین قشنگ براش یه اسکریپتی چیزی بنویسین که خوب اینو، چون این در واقع معرفی شماست و میتونین که اینجا تحت تاثیر قرارشون بدین. میتونین راجع به بک‌گراندتون بگی، یا اگه مهاجرت کردین یا مثلا اینطوره، مثلا یه بک‌گراند کوچیکی، این که از کجا اومدین، چرا تصمیم گرفتین درستون رو ادامه بدین، چه رشته‌ای رفتین سمتش، چرا به اون گرایش رفتین و این چیزا، یه بک‌گراندی از خودتون بگین و اینا. بعد این مرحله اگه اشتباه نکنم، حالا اینجا خود ما تو شرکتمون به حسب اینکه طرف مثلا فقط مستر داره یا مثلا اینترنتیه، یا اینکه مثلا طرف PhD داره و یه ریسرچی انجام داده و اینا، ممکنه دو مدل مختلف این مرحله رو بگیریم. برای PhD ها که معمولا ریسرچ خودشون رو انجام دادن و اینا، ما یه ذره انتظار داریم که طرف بیاد مثلا حتی یه پرزنتیشن مانند از موضوع ریسرچش بگه. یه کاری که باید دقت کنین اینه، میدونم مثلا شما ریسرچتون ممکنه خیلی توی یه زمینه به خصوص باشه که هیچکی ازش دقیق ندونه، چون بالاخره PhD دیگه موضوع جدیده اینا. اینجوری نکنین که مثلا یه سری موضوعات قلمبه سلمبه و این چیزا بگین، کلی بگین یا رد شین و اینا، یا مثلا سعی کنین برای آدینسی، برای بیننده‌ای حرف بزنین که ممکنه دقیق اون چیزا رو ندونه. خب هدف این قضیه شاید خیلی این که ریسرچ شما چیه نیست، خب چون خیلی به ندرت اتفاق میفته که مثلا یک کمپانی به خاطر نوع و زمینه ریسرچ شما بخواد شما رو بگیره برای چیز. هدف اصلیش اینه که یه موضوعی به شما بدن که شما حرف بزنین و خودتون رو بهشون نشون بدین که بتونن تو اون زمینه ببینن که شما چجوری حرف میزنین، چجوری ارتباط برقرار میکنین، چجوری موضوعات کامپلکس و اینا رو پیچیده رو توضیح میدین. یه راهیه برای شناختشون از شما که واقعا هم راه خوبیه، چون یعنی وقتی یکی داره راجع به ریسرچش که 3 سال 4 سال 5 سال کار کرده حرف میزنه، یه راه خوبیه برای فهمیدن این که حالا این طرف این همه روی این وقت گذاشته دیگه، یعنی این بهترین موضوعی که میتونه راجبش حرف بزنه. درنچه اگه خوب حرف نزنی خیلی رد فلگ و چیز خوبی به حساب نمیاد کلا. پس دقت کنین که اینو
جذاب تعریف کنین و حالا هر دیتیلی رو نمیخواد حالا هر کدی که ران کردین یا هر مدلی که کردین یا هر آزمایشی که کردین چیز کنین. سعی کنین چیز جذاب و اینا، مثلا اگه یه پیپر نوشتین که یه شروع وسط پایان داره که قابل کنترل شده تره تا اینکه یه تز پی اچ دی، شاید اون پیپر بهتر باشه توضیحش تا اون که یه ذره هدفهای کنترل شده تر داره. برای مستر هم کاری که میتونین بکنین، حالا اگه تجربیات اینترنشیپ داشتین یا تجربه کاری چیزی یا حتی تی آر ای چیزی بودی، میتونین یه ذره راجع به اونا بگین که اینا در ضمن این که شما حرف میزنین یه سری پیکاپ کنن که چجور آدمی هستین و اسکیلاتون چجوری و اینا. میتونینم حالا تا اگه اینترنشیپ اینا نداشتین، بالاخره یه سری درسایی داشتین که یه پروژه گروهی داشته، یه چه میدونم یه ریسرچ کوچولویی توش بوده و اینا، میتونین اونا رو توصیف کنین. نه همونجور که گفتم هدف اصلی این قسمت اینترویو اینه که کلاً با نوع حرف زدن شما آشناشن و ببینن چجوری ارتباط میگیرین و یه چیزهای علمی و اینا رو منتقل میکنین. چون در واقع وقتی اوناش یکی آدم میخواد مصاحبه کنه و برای کار بگیره، این ارتباط گیری مهمه، چون که شما مثلا میگم حتی اگه از انتری لول واردین، بعداً یه زمانی باید با بقیه هم کار کنین، باید از به یکی دیگه هم کار بدین، ازش بخواین که اون کار رو فالو کنه. این نوع ارتباط برقرار کردن شما کمک میکنه آدم ببینه چه جوری هستین که مثلا به درد گروه میخورین یا نه. آره دیگه اینه. بعد حالا ما همیشه این مدلی نبودیم، ولی این اخیراً مدل‌های اینترویومون اینجوری شده که مثلا آره بعد از اینکه معرفی کردیم، بعد طرف خودش رو معرفی کرد، راجع به ریسرچ و بک‌گراندش و اینا گفت، یه کوچولو فرصت میدیم یه مثلا حالت سوال و جواب. مثلا ما ممکنه یه سری سوالا از شما بپرسیم، این که مثلا حالا بر حسب چیز اینکه اسپانسرشیپ احتیاج دارین، یعنی اگه اینترنشنال استودنتین احتیاج به ویزای کار و این چیزا دارین که یه ذره مثلا راجع به این چیزا بدونیم مثلا از اوپیتیتون قبلا استفاده کردین، کی لازم دارین اچ-1بی براتون اقدام بشه اینا. یه سری سوالای این مدلی میکنیم. یه سری سوالا راجع به این که حالا نه به صورتی که بگیم مثلا آیا اینترویوهای دیگه میکنین، ولی کلا دوست داریم بدونیم که شما جوابو کی میخواین بدونین. چون حالا ما هم که نمیخوایم وقت کسی رو تلف کنیم، میخوایم بدونیم که چقدر وقت داریم. چون مسلما وقتی شما رو اینترویو میکنیم چندین نفر دیگه هم دارن اینترویو میشن و معمولا حالا نمیدونم توی اون برهه زمانی که اینترویو انجام میشه، معمولا آدم مثلا یه چند برابر اون تعداد پوزیشنی که میخواد بگیره آدم اینترویو میکنه. همه اونا در واقع یه جورایی اطلاعاتی که حالا تو اینترویو انجام میشه هر کی یه نظری راجبشون میگه، بعد با هم مقایسه میشن و اینا. یه پروسه چیزی نیست، ساده ای نیست، یعنی چیزای دیگه هم پشت صحنه داره اتفاق میفته. و دونستن این که شما آردی مثلا 2-3 تا اینترویو دیگه کردین، یه آفر گرفتین، به یکی دیگه هم باید فردا جواب بدین، دونستن این کمک میکنه که حداقل اون قسمت تصمیم گیری این که اوکی وقت تلف نکنیم، این طرف یه آفر دیگه داره، آیا ما خیلی میخوایمش آیا نمیخوایمش، باعث میشه یه ذره سرعت تصمیم گیری رو ببره بالا. حالا این میتونه مثبت باشه منفی باشه. معمولا مثلا اگه بالاترین اون حالتی که مثلا ارتباطی که باهاتون برقرار کردیم پرفکت نباشه، این سرعت بدیم به این ممکنه باعث شه اوکی پس وقتشو تلف نکنیم دیگه، بگیم بره مثلا. ولی از اون برم مثلا میتونه اگه خیلی بخوایم بگیریم، چون ممکنه کمک کنه که بگیم نه این آدمو بقیه هم میخوان و اینا، بذار مثلا چیز کنیم، بذار بهش آفر بدیم که از دستش ندیم و این مدلیه. حالا بعد این سوالا احتمالاً به شما مثلا چیز میکنیم که اوکی حالا شما چه سوالایی از ما دارین، که اینجا شما میتونین همونایی که بهتون گفتم راجع به مثلا چیزایی که شنیدین یه سری سوالا بکنین. کلاً هم راجع به چه میدونم کالچر کامپانی یا مثلا اینکه چه میدونم گروه چه جوریه، سایزش چه جوریه، چه جوری اداره میشه، اینا یه سری از این سوالا بپرسین. یه چیزی که ممکنه ما بپرسیم و جوابش
خیلی مهمه و فکر میکنم شاید بد نباشه همتون این کار رو بکنین، اینه که مثلا میپرسیم که مثلا اوکی کمپانی ما رو چجوری پیدا کردی، چرا اینجا اپلای کردی. یکی راجع به کمپانی میپرسیم، یکی راجع به اون گرایش یا اون گروهی که اپلای کردی بهش. که واقعا میگم برین هر جا که اپلای میکنین، اگه مصاحبه بهتون دادن برین کمپانی پیجشون رو بخونین، اینکه مثلا ببینیم مثلا گولای کمپانی چجوریه، یه ذره راجع به مثلا اون بخشی که دارین بهش اپلای میکنین بخونین. یه اطلاعی لازم نیست، چون هم تو کمپانی نیستین که انتظار نداره شما خیلی راجبش بدونین، ولی تفاوت یه آدمی که میاد میگه ازش وقتی این سوال پرسیده میشه میاد میگه که مثلا نمیدونم، یا مثلا چه میدونم چیز زیادی نمیدونه، تقریبا هیچی نمیدونه، یه ذره این مدلیه که مثلا فکر میکنی که اوکی این طرف داره فقط فله‌ای اپلای میکنه، خیلی کیر نمیکنه راجع به چیز، با فرق کسی که مثلا رفته خونده نه شماها راجع به این چیزا کار میکنین، یا مثلا من یکی از دوستام، حالا ممکنه این تجربه نشه باشین ولی اگه حتما یکی مثلا کار کرده و اینا شما چیز خوبی شنیدین بگین که مثلا آره یکی از دوستام اونجا کار کرده خیلی راضیه، یا مثلا چه میدونم ما یکی رو داشتیم مثلا استادش قبلا برای ما کار میکرد بعد اون خیلی خوب راجع به کمپانی کالچر و اینا گفته بود. این چیزا کمک میکنه چون باعث میشه فکر کنیم نه مثلا طرف با هدف برداشته اقدام کرده اینا. حالا ممکنه هم نکرده باشه و ممکنه هم میذاره قلوف باشه ولی تاثیر داره، چون در نظر بگیرین شما هر کی میاد مصاحبه میکنه یه سری نکات مثبت و منفی داره، اینا چیزای کوچولوییه که باعث میشه ممکنه توی چشم مصاحبه کننده ها یه ذره جالب تر باشین و اینا. بعدش آره دیگه مرحله بعدی، حالا ما اینو یه چند سالیه که یه ذره مدل اینترویو اونو تغییر دادیم، فکر کنم خیلی برای پی اچ دی ها این کارو نمی‌کنیم ولی برای مسترها و اینا این کارو می‌کنیم، و اینه که یه قسمت سوال تکنیکال میپرسیم. حالا این سوالا هم همه حالا راجع به رشته هستن، مثلا میتونین یه ورژن کوچیک FEPE در نظرش بگی. FEPE هم یه چیزی مثل، حالا اگه تجربهشو توی آمریکا ندارین، یه مثل حالت لایسنسیه که فکر کنم نظام مهندسی اینا بود، مال ما چی میشد مرحله 1 و 2 اینا شبیه اوناست، که یعنی مثلا شما اگه بخواین مثلا دراینگی چیزی رو ساین کنین یا راجبه یه چیزی برین کورت و اینا، شما باید توی اون استیت لایسنسشو داشته باشین. حالا اینا راجبه همین درسایی که آدم پاس کرده و اینا دیگه، راجبه همه درسامونه. ولی سوالای مثلا ورژن کلی، حالا مثلا من چیز عمرانیشو میگم، عمران سازه و اینا، مثلا چه میدونم یه خرپا میدی میگی که مثلا چه میدونم نیروهای عضوای صفرشو مثلا نشون بده، که مثلا یه حالا شاید روش سکشن کردن جداسازی خرپا بخواد، یعنی چیزای تحلیل سازه‌ای ساده به نسبت. یا مثلا چه میدونم یه دونه مثلا مثال داریم که مثلا یه بیم مثلا چیز simply supported، یه بیم ساده، بعد مثلا یه یه 3 تا سکشن مختلف میذاریم، بعد میگیم به نظرت کدوم باعث میشه که این مثلا دیفلکشن این چیز کمتر بشه، که حالا مثلا راهش هم این مدلیه که دیفلکشن اگه بخواد کمتر شه یعنی باید استرنگثش چیزتر باشه، این استیفنسش بالاتر باشه. حالا اون شکلی رو باید انتخاب کنی که میاد مثلا استیفنس 5-6 رو مثلا بهتر میکنه و اینا. و حالا شکل ها مثلا یه جوری اورینت شدن که یکیش مثلا توی یه راستا بزرگتره، یکیش توی یه راستای دیگه، و مثلا این چیزای لاجیکی و ایناییه که اگه درس‌ها رو پاس کرده باشین، یه اطلاعات کلی داشته باشین، سخت نیست، یعنی نمیخواد چیز بگیرین حل کنین، یعنی باید در جا تقریبا بدونین. که راهش هم اینه واقعا بریم مثلا یه تست کیس FE اگزم بزنین یا PE اگزم، چیزای ساده‌شو همینجوری مرور کنین که یه اطلاعات کلی بگیرین و اینا.
آره دیگه. بعد حالا یه سری از اینا میپرسیم، بعد یه سری ها مثلا یه سری عکس از سایت و اینا میذاریم که همینجوری ببینیم مثلا طرف مثلا حالا بالاخره این مربوط به رشته ما میشه دیگه، مثلا رشته ما راجع به این چیزه، مثلا ما میریم مثلا یه اتفاقی بیفته، یه چیزی خراب شه اینا، بریم ببینیم عاملش چی بوده، چه چیزی باعث شده که این بیفته مثلا و مثلا حالا یه مثال اینجا بگم، مثلا یه دونه مثال داریم که مثلا یه عکس از ساختمون رو مثلا نشون میدیم که مثلا بغلش گودبرداری داره میشه، بعد این ساختمون هم مثلا بهش میگیم که مثلا آره مثلا توی نمای این ساختمون این ترک ها هست، توی بیسمنتش هم توی زیرزمینش هم مثلا یه ترکی اینوری هست، و مثلا میگیم که مثلا به نظرت اینجا داره چه اتفاقی میفته. حالا هدف کلی، حالا مثلا میدونم مثلا اگه تو این زمینه‌ها دقیق کار نکرده باشین شاید درجا مثالا به ذهنتون نرسه. هدف کلی ما اینه که مثلا ببینیم طرف مثلا حالا این چیزا رو چجوری نگاه میکنه، مدل فکر کردنش چجوری. هدف کلیش اینه که پیشنهاد من اینه که مثلا اینجوری کپ نکنین این سوالا رو میبینین، مثلا سوال بپرسین، چیز کنین که بعد راهنماییتون مثلا ما میکنیم که مثلا ببینیم چه جوری چیز میکنیم. حالا مثلا تو این مثالی که گفتم مثلا این بغل سازه داره گودبرداری میشه، گودبرداری عمیق‌تر از پی ساختمونه که داره ترک میخوره. حالا وقتی تو مثلا گودبرداری بیشتر از اون میکنی، اگه محافظت نداشته باشی، اگه چیز نکنی، اون استابیلایزش نکنی، اگه یادتون باشه، حالا اگه عمرشتون عمرانه، اگه یادتون باشه تو دیزاین پی کلن وقتی یه پی ساختمون که هست، تو فقط به خاکی که زیرشه احتیاج نداری، تو تقریبا به یه حالت زوزنقه اون زیر احتیاج داری که از دو طرف ساپورت کنه و نیروها رو گسترش بده. بعد تو اگه بیای زیر ساختمون این خاک رو ورداری، تو در واقع یه قسمتی از ساپورت ساختمون رو برداشتی و وقتی یه ورش رو برداری بقیه ساختمون ساپورتد، این ورش نیست، این ورش میخواد بیفته، بر همینه که این ترک‌ها اتفاق میفته. ببینید مثلا حالا یه اطلاعی از دیزاین پی اگه کلی هم داشته باشین میتونین این سوالا رو جواب بدین. یعنی مثلا لازم نیست که مثلا کد و کامل بدونین و آیین‌نامه رو بدونین و دقیق و اینا. آره دیگه. بعدم میگم هدف کلیش اینه که فقط ببینن شما چه جوری فکر میکنین و چه جوری چیز میکنین. فکر می‌کنم بعد این سوالا و اینا هم که معمولاً هم همه رو از همه نمیپرسم، مثلا یه چند تا میپرسیم که فقط همون حالت حرف زدنه و اینکه ببینیم شما چه جوری مسئله حل میکنین، چه جوری فکر میکنین و بیس علمیتون چه جوری و اینا رو دراریم. بعد اینم دیگه حالا فکر کنم آخرش میگیم که اگه سوالی چیزی مونده بهمون بگین، زمانی که نتیجه رو میخواینم بگین و اینا. معمولا هم توی این مرحله راجع به حقوق و اینا حرف زده نمیشه. بعد از اینکه مصاحبه تموم شد، کلاً یه پرکتیس خوبی اینه که مثلا یه روز بعد خب به اون مصاحبه که اونایی که تو مصاحبه بودن که احتمالاً ایمیلشون رو دارین چون تو اون لیست که مثلا اینوایتتون کردن حتما اسمشون هست، حالا اگه همشون هم ندارین به اون کسی که دارین یه ایمیل بزنین. حالا این کار خوبیه که حالا ما خودمون اصلا به عنوان چیز میگیم که بکنین. این که مثلا یه خلاصه ای از اون میتینگ چه جوری بود، مصاحبه چیا یاد گرفتی، چیا به نظر چه جوری پیش رفت و اینا، یه چیز کلی اینا راجبش بگین که یه راهیه برای اینکه ببینم مثلا رایتینگتون اینا هم چطوریه. یه چیز کلی بگین، بعد مثلا تشکر کنین ازشون و اینا، مثلا خودتون اینترستد نشون بدین، مخصوصا اگه واقعا اون کارو میخواین و اینا. این کمک میکنه، یعنی مثلا یه چیزیه که وقت خاصی نمیگیره ولی باعث میشه که مثلا اون مصاحبه کننده ها مثلا ببینن که اوکی مثلا طرف مثلا براش جالبه و میخواد بدونه که چه اتفاقی میفته و اینا. بعدش دیگه فکر میکنم حالا دیگه باید منتظر بمونین که مثلا ببینین چی میشه. حالا اگه مثلا دیدین یه مدت گذشت و خبری ازشون نشد، مثلا چند هفته گذشت اینا، میتونین ازشون بپرسین. یا اگه مثلا چیزای دیگه ای گرفتین، مصاحبه‌ای و مثلا آفرایی و اینا، میتونین بهشون بگین که مثلا من الان این آفر رو گرفتم، باید مثلا اینقدر دیگه جواب بدم ولی دوست دارم برای شما کار کنم، برای شما اولویت برام و دوست دارم بدونم که مثلا آیا تصمیمتون چی و اینا. اون ممکنه باعث شه که مثلا
تو اون پروسه‌ای که ما داریم همه رو نگاه میکنیم ببینیم اگه شما رو واقعا بیشتر میخوایم سریع‌تر این تصمیم رو بگیریم. آره دیگه کلیت مصاحبه و اینا این مدلیه. ولی بازم میدونم مثلا چون حالا یه جورایی آدم سرنوشتشو با این کار داشته، مثلا حالا ما اگه رو ویزاهای کاری هم باشیم یه زمان به خصوصی مثلا 3 ماه وقت داریم که بدون کار باشیم دنبال کار بگردیم، این یه سری استرس‌های مضاعف رو آدم میذاره، ممکنه روی پرفورمنس آدم تاثیر بذاره. پیشنهاد من اینه 1-2 تا مصاحبه تو شرکتایی که خیلی کیر نمی‌کنین راجبش، خیلی براتون مهم نیست، انجام بدین، بذارین این ترس مصاحبه بریزه. شما هرچی بیشتر مصاحبه انجام بدین بهتر پرفورم خواهین کرد. اون حالتهای تیک نروسی و این چیزا تو ممکنه بریزه. یه ذره ببینین که حالا چیز خیلی بیگ دیلی هم نیست، به خدا این مصاحبه کننده ها هم استرس میگیرم. من خودم شخصا آدم اجتماعی نیستم، خیلی دوست ندارم حرف بزنم و اینا و منم نروسم، ولی مثلا مطمئنا کسایی که مصاحبه میشن اصلا اینو پیکاپ هم نمی کنن، چون که مثلا همش تو ذهن و فکر خودشن. سعی کنید ول کنید، یعنی میدونید اگه کاری چیزی برای شما باشه به شما میرسه. نروس بودن، استرس داشتن الکی فقط باعث میشه که به نظر خوب نیاین و حتی تواناییاتون ممکنه خیلی بهتر باشه و دیده نشه. سعی کنید خودتون رو آروم کنین و این حالا بهش میگم ماک اینترویو، ولی اینترویوهایی برای شرکتایی که براتون مهم نیست و چند تا انجام بدین که اون بزرگی قضیه براتون بریزه، چون اگه براتون مهم نباشه شرکته دیگه استرس ندارین دیگه، میگه حالا بهم نداده، حالا هو کیرز. ولی کمک میکنه که پروسش رو بهتر یاد بگیرین و با اعتماد به نفس بیشتری انجام بدین. آره دیگه، حالا این چیزایی بود که من میدونستم. حالا میتونین زیر ویدیو برام کامنت بذارین تجربه خودتون رو راجع به اینترویو، چه اینترویو کننده این چه اینترویو شدین، راجبش بنویسین. سوال خاصی دارین راجع به کدوم از این مراحل اینترویو که گفتم میتونین برام تو ویدیو بنویسین توی کامنت ها که حالا اگه دوست داشتین مثلا من میتونم یه ویدیو دیگه بگیرم و جواب اونا رو بدم، یا حالا اگه جواب کوتاه بود تو همون کامنت ها بهتون جواب میدم. مرسی که ویدیوامو میبینین و تا ویدیو بعدی میبینین.